نام خدا. سلام، علی دهقانی هستم، مدرس و مربی سبک نینجاتسو در استان تهران و شهرستان پردیس. این بار متفاوت با سنسی سعیدی. یه سلام گرم. سنسی سعیدی داره سرما میخوره. من بچه سردم رو ویبرام قشنگ نگاه کنیم، رو ویبرام قشنگ. خب من سنسی سعیدی هستم، استان چهارمحال بختیاری. در خدمتتون هستیم با یه ویدیوی فوق العاده خفن با سنسی عزیز. حتما این ویدیو رو ببینین. یه مش ویدیوهای دیگه هم داریم، حتما ببینین تو کانال رو دنبال کنین. یه مش سابسکرایب و فالو. اصلا چیکار می‌کنید؟ خب خیلی جالبه. شاید بخوام بدونیم من چجوری با سنسی رفیق شدیم و این داستانا. ما خب تو نینجاتسو همکار هستیم، مربی هستیم. سعادتی شد. بعد ایشون معلم هم هست، اصلا رجلون دیگه. عشق. دو تا کانال یوتیوب هم داریم، منتظریم که دنبالمون کنیم، مانیتایز بشیم و پولدار. اما خیلی مخلصیم. رحمتین بزرگان شما. امروز هم اومدیم سمت اینجا مال خلیفه در استان چهارمحال بختیاری. خیلی عشق کردیم. منتظر کلیپای فوق العاده خفنمون باشین. اصلا حتما کانال دنبال کنین بچه‌ها. حتما دنبال کنین، ویدیوهای فوق العاده خفن داریم. ما با سنسی به قول معروف اول تلفنی با هم آشنا شدیم از طریق پیج. من یکی از فیلم‌های ایشون رو دیدم، یعنی پیج ایشون رو طبق همون فیلم من دنبال کرده بودم. کلیپ‌های فوق العاده خفن بود گذاشته بودم. خیلی خفن بود. بعد از اونم دیگه با قول معروف با سنسی آشنا شدیم تلفنی و بعدش هم دیگه امروز زیارتشون کردیم و خیلی خوشحال شدیم. الان که یکم کثیفی ما این داستانا الان تو آب اومدیم بالا بچه‌ها. داشتیم کلیپ می‌گرفتیم. حالا بچه‌ها این کلیپ گرفتن زحمت داره ها. حتما دنبال کنید. خیلی خدای زحمت کشید. نابود شدیم. خیس شدیم، سرما خوردیم این داستانا. آقا چجوری اومدین نینجاتسو؟ اینو تعریف کن. من آشناییم دقیقاً شده یه فیلم سینمایی، واقعا میگم. اولین باری که واقعا معروف اصلا با نینجاتسو آشنا شدم این بود. من حدودای فکر کنم سال راهنمایی بودم، فکر کنم دوم یا سوم. من صدام میلرزه از سرما بچه‌ها. دوم یا سوم راهنمایی بودم و یه کلیپی فیلمی پخش میشد، فیلم سریال بود. دقیقاً یادم تو ماه رمضان ساعت 7 بعد از ظهر، یعنی یک ساعت قبل از اون دوام معروف پخش میشد. اینا اسمم رودخانه ماه بود. شخصیت اصلی داستانم یه فرد به اسم ایلجیما بود که حالا به طبق یه اتفاقات میفته تو آب و میره سمت ژاپن و تو ژاپن با نینجاتسو آشنا میشه. و اون دقیقاً شد جرقه آشنایی من با نینجاتسو که من فکر نمی‌کردم مثلا تو منطقه ما وجود داره اینا. اون موقع خب اینترنت به صورت الان نبود. من میرفتم تو کافه 2 ساعت میشنستم در مورد نینجاتسو تحقیق میکردم. نینجاتسو چیه، خیلی هم علاقه داشتم. حتی قبل از اینکه نینجاتسو رو به قول معروف شروع کنم کار کردن، یه کار که انجام دادم این بود که من رفتم شکل ستاره نینجا رو به قول معروف تو یه کاغذ کشیدم بردم پیش یه جوشکاری بود از اقوام بود. بعد میگفت خب اینا رو برای چی می‌خوای؟ من دیگه با دروغم دیگه جواب میدادم. میگفتم برای تیغه چرخ گوشتی می‌خوام. در صورتی برای شریکن می‌خواستم و اینا. و این شد جرقه آشنایی که دیگه بعدش که افتاد داشتیم که رفتیم پیش استاد و تمرین شروع کردیم اینا، دیگه اینجوری شد که آشنا شدیم. منم که می‌دونی با فنون شرقی چند سال کار می‌کنی سفی؟ من فکر کنم نزدیکای دیگه داره دیگه پیر میشیم دیگه. تقریبا فکر کنم نزدیکای 12 13 دیگه داریم. ماشاءالله بابا بزن دست بشین. بزرگانی. خیلی خدای عشق کنید. من سنسیتون این نزدیک به قرآن. بزرگانی. این نینجاتسو که میگن نمایشه، نظر شما چیه؟ منم میگم نظرم. حالا نظر من اینه که نینجاتسو تکامل تمام رشته است. یعنی اینو واقعا میگم اسطوره برتر تمام هنرهای رزمی. دقیقاً. واقعا یعنی شاید بهترین جمله‌ای که میشه در مورد نینجاتسو گفت. آقا مگه نمیگی نمایشیه؟ بیا باشگاه دیگه عزیزم. بیا با هم یه دست و پنجه نرم کنید دیگه. بچا بیاین کار کنیم. نه کار نبیا مبارزه با مرد. بیا بچا کار کنین، پیش برین، بیاین تو نینجاتسو. بعد یه مدت هم که بیاین قرار بگیرین تو رشته نینجاتسو، قطعاً متوجه تفاوت رشته نینجاتسو با سایر رشته‌ها میشین. اینو کاملا متوجه میشین. و بعدش هم اونور چی میگن شاخه‌ها و چیزایی که داره، بخشایی که داره اینقدر کامل و جامع هست که با هر رشته‌ای و هر چیز دیگه بخوایم بگیم مقایسه کنیم قابل قیاس واقعاً نیست. نه اینکه میخوایم بگم چون نینجاتسو داریم کار میکنیم، نه واقعاً این نیست. واقعا رشته کاملی. به جان خودم راست میگه و اگه بعد بود من وای نمیسه. آقا غیر اینه بعد 20 سال نمیدونم چند سال 83 4 چقدر میشه، بعد 18 19 سال 20 سال خدای وای نمیسادم دیگه. درست میگن. اگه نمایشای به درد نمیخوره یه چی توش هست. افتاد یکی یک
سنسی این مدت که حالا تو سبک نینجوتسو بچه‌ها همونجور که اطلاع دارین از زمانی که عصر جدید اومد نینجوتسو لول سبکی رفت بالا، با قول معروف متوجه شدن که چه سبک خفنیه و شاید اگر بخوایم بگیم از زمانی که عصر جدید پخش شد تا الان تا نینجوتسو شناخته شد. اما متاسفانه ایرادی که بود این بود که به محض اینکه عصر جدید پخش شد و با قول معروف نینجوتسو شناخته شد، به همین میزان که نینجوتسو باعث شد شناخته بشه، متاسفانه اون جایگاه اصلی هنر رزمی شرقی که بحث احترام است متاسفانه از جانب بعضیا فراموش شد و نتیجهش این شد که خیلی با قول معروف دقیقاً شبیه همون کلیپی که سنسی درست کرده بودن، گفته بود امروز اومده بود باشگاه نینجا یاد بگیره، فرداش کانچو رفت بیرون، یعنی تبدیل به کانچو جدید شد و با قول معروف شد اصلا نینجوتسو شده بود یه بخشی که واقعا پشت سر هم کانچو می‌دید، در صورتی که اصل هنر رزمی شرقی اینه که احترام به استاده و تقریبا تو یک سال دو سال اخیر اتفاقایی هم تو سبک افتاد و متاسفانه اتفاقات تلخی بود که خیلی آسیب زدن به سبک نینجوتسو. ریشه خوش نمیشه، ریشه رو نمیتونی از بین ببری. قبول داری؟ منم اعتقادم دقیقاً همین. به مو رسید، بذار اینجوری بگم، پاره هم شد ولی درستش می‌کنی به یه سریام نمیرسه که بخوام بشینن این داستانا رو نگاه کنن، حرف یه چیزی هم جمع می‌کنیم کار. یه چیزی هم که هست واقعا میگم من، حالا ما هر جور بخوایم حساب کنیم استاد زحمت کشیدن، به قول معروف باشد فرجی زحمت کشیدن، ژاپن خدایی اصلا سنس یا میونه که اگه استاد نبود نینجوتسو اصلا به این جایگاه نمیرسید. اصلا نینجوتسو که تمام رشته‌هایی که از نینجوتسو اومده بیرون، مثلا نمیدونم رشته‌های کنجوتسو در نینجا فلان هر چی که بخوایم بگیم هنر رزمی شرقی، حالا من اسم نمیخوام بیارم هنر رزمی شرقی اومده نصفش به واسطه همین نینجوتسو با زحمت‌های استاد فرجی بود. ولی متاسفانه چون میگن خیلی قد ندونستن و بد کردن و ظلم کردن، واقعا میگم ظلم کردن. حالا اسمشو بخوان با هر توجیه بذارن، اسمشو هر ترکیب بخوان اسمش بزنن، هر چیز بخوان بگن، ظلم بود در حق استادشون به هر اسمی که بخوام بگن. از نظر من اینجوریه. حل میشه، قطعا حل میشه و ما صفر تو صفحه استادمون وایسادیم، افتخار میکنیم واقعا زیر مجموعه خانواده ایشون هستیم. این بالاتر از سیاهی که رنگ نیست، ما صفر تو صفحه وایسادیم پای استادمون. اینو ثابت میکنم به همه. یکی برنامه برای آینده نینجوتسو چیه؟ برای کار خودت و این داستان ورزش‌های هنرهای رزمی؟ حقیقتا من برنامه‌ای که خودم شخصا دارم اینه که اولین چیز که مد نظرم هست اینه که بتونم درست کار کنم، درست تمرین کنم و به معروف درست پیش برم به صورت شخصی و دوما بتونم همین مسیری که دارم میرم، مسیری که به قول معروف وصل به سرچشمه اصلی نینجوتسو ایران، همین مسیر رو محکم ادامه بدیم و یه برنامه آینده به قول معروف بخوام مهمترین چیز که بگم اینه که ان شاءالله بتونیم یه جوری پیش برم که خیلی‌ها که با اسم نینجوتسو آشنا نیستن یا خیلی‌ها که حالا به قول معروف مثلا تو منطقه ما خیلی جا نمیشناسن، خیلی جا نمیشناسن، اینا بتونم نینجوتسو رو تو استان خودمون گسترش بدم و بتونم حداقل تو استان خودمون کمک کرده باشن که این رشته شناخته‌تر بشه. منم که میدونی قراره توی یوتیوب بهتر کنم، پولدار بشن، اشغال و داستان یه سفر ژاپنمون نمیشه، خدا وکیلی نمیشه. با استاد بریم ژاپن عشق کنیم. یه تشکرم از استاد فرجی بکنم. این رفاقتایی که اینجوری شکل میگیره، این دوستیایی که شکل میگیره، همش ریشه تو استاد داره. یعنی این رفاقت‌ها و اشیا دم شیان عرفانم گرم خدای. ببین یه جا من واقعا حالا اصلا نه قراره به من دانی بدن، من بعد 10 سالم دانه 4 شدم، ولی با افتخار دمش گرم، خیلی متواضع، مشتی، کار درست بدون من یه چیزم بگم بچه‌ها، توی نینجوتسو که اصلا کلا هنر رزمی شرقی، پایه هنر رزمی شرقی تواضع. مطمئن باشین اون کسی که میاد میگه من بقیه بلد نیستم، فقط من بلد هستم، اون یکی که مثلا میاد به قول معروف همه رو با قول معروف میگه خب اگر طبق نظر من پیش رفتین درست میگین. این کسایی که اینجوری باشن و مثلا حالا با قول معروف شاگردای اینجوری، ما هممون هم داریم، همه کسایی که مربی باشن شاگرد داشتن که طرف مثلا وانا شاگرد بود و بعد میگفت من از استادم بیشتر بلدم. کسی که هنر رزمی شرقی رو یاد گرفته باشه، بهترین تعبیر که میتونیم براش استفاده کنیم اینه که داستان اویاما بود، میگفت که بر اثر کهولت سن به قول معروف داشتن با شاگرداشون تمرین میکردن، بر اثر کهولت سن میفته زمین، شاگردا خودشون رو میندازن زمین
که بگن اینو به عنوان یک فن از جانب استاد دادن. این اصل هنر رزم شرقی. خدای حالا نورتون نصیب کسی که هنر رزم شرقی رو درست درک کرده باشه مطمئن باشیم حتی یک کلمه و یک الفبا از هنر رزم شرقی رو درک کرده باشه میفهمه که جایگاه مربی کجاست، جایگاه استاد کجاست و جایگاه به قول معروف هر فرد تو سبک چجوریه. اینو قطعا متوجه میشن. خب قبل اینکه کلیپ تموم بشه من خواهش میکنم لایک کنید و سابسکرایب بکنید دیگه خدا. خب اینقدر زحمت که به قرآن داره میلرزه بنده خدا، به جان خدا سرمون ان شاء الله بچا کلیپ‌ها رو حتما ببینید، اما کلیپ‌ها بعد خفن افتخاصم میشه. بریم با 4 تا دست چاره کمک کنیم بریم بالا دیگه. جای دوری میره؟ نه درست میگم. فقط من بچا یک تاکید دیگه کنم، اینو من یادم رفت بگم. دقیقاً چیزی که گفتم سنسی گفتم رفاقت‌ها تو باشگاه شکل میگیره. دقیقاً خیلی شاید یکی از عمیق‌ترین رفاقت‌های باشگاهیه و همه این بستگی به اون ریشه به قول معروف باشگاه داره که چجوری باشه. افراد میان میرن اینا زیاد تموم میشه، فردا میان میرن، اما یه محور ثابت داره هر باشگاهی و اون مربی و استادش که همیشه ثابت است و به قول معروف جایگاهشون هیچ وقت تغییر نمیکنه. قدر مربیاتون بدونین، قدر استادو بدونین و واقعا میگم این سرچشمه رو هیچ وقت راه نکنین، چون که اگه کسی که سرچشمه رو راه کنه شاید چند مدتی خودش سرگرم کنه با آبای جوب و اینا، اما آخرش مجبور میشه بس بشه سرچشمه. این هیچ وقت فراموش نمیشه. آقا دم همگی گرم. خیلی دوستون داریم بچه‌ها. حتما لایک کنیم، ساب کنیم و نظری چیزی هم دارم بدن دیگه. هیت هم کردی اشکال نداره، هیت کن، هر کاری کردی بکن، ولی دیدی بزرگان شما